کتاب داستان کوچک تنهایی، چند داستان کوتاه از نویسندگان معاصر آمریکا. مترجم حسین مسعودی آشتیانی. این داستان تاریکی، قسمت اول، بخش اول. شبیه بتی و ورونیکا بودیم. شخصیت‌های کتاب کمیکی را می‌گویم که همیشه آن را می‌خواندیم. در همه چیز شبیه آنها بودیم، جز رنگ موی سرمان. آندرا مو مشکی بود و من بلوند. آندرا پوستی چرب داشت و من همیشه خدا نگران بودم پوست خشکم دچار آفتاب سوختگی شود. اما هم قد و هم اندازه بودیم و اندام هر دوی ما هنوز دخترانه بود. اولین بار همدیگر را در کمپ تابستانی دیدیم. خیلی اتفاقی در قایق کانو هم تیمی شدیم. آندرا در عقب قایق و من هم در دماغه‌اش نشستم. چندان از کناری دریاچه دور نشده بودیم که گفت: به نظرت اگر تندتر پارو بزنیم ازشون جلو میزنیم؟ میتونن به همون برسن؟ این جملات دقیقاً همان دلیلی بود که سبب شد در همان اولین برخورد با او دوست شوم. روزهای کمپ تابستانی طولانی هستند و باعث میشوند دوستی ها سریعتر و محکمتر از حالت عادی شکل بگیرند. بعد از آن قایق سواری بود که من و آندرا همیشه با هم بودیم. هنگام غذا خوردن کنار یکدیگر می نشستیم. در تمامی بازی ها و مسابقات هم تیمی بودیم. در تخت خوابهای چند طبقه خوابگاه در تخت های همجوار بودیم و همیشه آخرین نفرهایی بودیم که خوابمان می برد. اگر پلک هایمان روی هم می رفتند، آندرا آنقدر پاهایش را کش می داد تا بتواند با آن چیزی را از تختم بردارد و به سمت من پرت کند. چراغ قوه و ظرفی را که مادرم در آن برایم لوسیون ریخته بود به سمتم میانداخت و مرا از خواب میپراند. بعد آهسته زمزمه میکرد: جس، پاشو. صدایش آرام بود، ولی خواهشی که در لحن او بود مجبورم میکرد چشمانم را باز کنم و آنها را در تاریکی به آندرا بدوزم. این کارها تلاشی بود برای ماندن در دنیایی که در لحظات بیداری شبانه‌مان برای خود ساخته بودیم. در طول روز مدام در حال همراهی بودیم. همراهی دقیقاً همان عبارتی بود که لیزا مربی ما در کمپ به کار می برد. تابستان‌های قبل همراهی کردن را دوست داشتم، ولی آن سال از همه همراهی‌ها متنفر بودم. از آموزش شنا، از پیاده روی در طبیعت، از صنایع دستی و هنر، از تنیس و بسکتبال، قایق سواری و مخصوصاً از اسب سواری که در آن باید با اسب از حلقه‌ای بزرگ میپریدیم. اسب‌ها همیشه بیحال و کسل بودند و آنقدر این کار برایشان تکراری بود که اگر افسارشان را هم رها می‌کردی بی اختیار از حلقه میپریدند. آندرا میگفت سواری گرفتن از این اسب‌ها درست مثل اینه که با یه آدم مرده معاشقه کنی.
تا آن لحظه با هیچ آدم زنده و مرده ای رابطه نداشت. اما آنقدر حرفش به جا بود که هر وقت سراغ اسب‌ها می‌رفتم یاد او می‌افتادم. ولی خود او بی‌محابا به اسب‌ها ضربه می‌زد و با افسار به آنها می‌کوبید و بلند فریاد می‌کشید: یالا حیوان‌ها بجنبین! و همیشه هم به خاطر این کار به دردسر می‌افتاد و بلایی سرش می‌آمد. بقیه دخترها با اسب‌ها مهربان‌تر بودند. یال‌هایشان را برس می‌کشیدند، به آنها سیب می‌دادند و کوزه‌هایشان را می‌بوسیدند. اما من حتی رغبت نمی‌کردم آن جانوران بزرگ و غمگین را لمس کنم. کمپ آنها را از استبلی اجاره می‌کرد که کارش کرایه دادن اسب‌های پیر و بی‌مصرف بود. تعدادی از آنها از بس زایمان کرده بودند، شکم‌هایشان حسابی بزرگ شده بود و بدن‌هایشان نیز از نیش حشرات زخمی بودند. گاهی اوقات آب دهانشان به طرز چندشاوری روی گردنشان سرازیر می‌شد. آنها اصلاً شبیه اسب‌های باوقار توی کتاب‌ها نبودند و حتی گاهی اوقات هم مثل بچه‌هایی که دور از چشم والدینشان شیطنت می‌کنند برای هم لگد پرت می‌کردند. من و آندریا 13 سالمان بود و داشتیم در روشنی دنیایی پر از یادگیری، بازی و همسرایی بزرگ می شدیم. از این که برای روزهایمان برنامه بریزند و با فعالیت‌های زیاد مشغولمان کنند بیزار بودیم. همیشه در انتظار زمانهای آزاد بودیم، برای همین هم عاشق تاریکی شدیم. شب آنقدر بیدار ماندیم تا همه دخترها مسواک بزنند، لباسهای همدیگر را امتحان کنند و صحبتهایشان در مورد چیزهایی که پسرها دوست دارند تمام شود. آنقدر منتظر ماندیم که لیزا چراغها را خاموش کند و از خوابگاه بیرون برود که برای فردا برنامه ریزی کند. باز هم منتظر ماندیم تا هر ستاره چراغی نورانی در تاریکی مطلق آسمان شود. حالا دیگر نوبت ما بود. لباسهایمان را عوض کردیم. شلوار جین و گرم کن پوشیدیم. کفش‌های ورزشیمان را پاک کردیم که برای دیده نشدن در شب با ماژیک سیاه کرده بودیم. البته باید بگویم بعدها مادرم برای رنگ کفش‌ها حسابی از خجالتم درآمد. جوری لباس پوشیدیم که هیچ صدایی از ما بلند نشود. دوست نداشتیم کسی از کارهای شبانی ما باخبر شود، چون باعث می‌شد یا او همه چیز را به دیگران خبر دهد یا این که دنبالمان راه بیفتد. از در کابین خارج شدیم و چسبیده به ساختمان چوبی کمپ آهسته به راه افتادیم. تمام تلاشمان این بود تا مربیان کمپ که همیشه با تجهیزاتی مثل چراغ، قوه، کیف کمک‌های اولیه و غیره در محوطه آماده باش بودند ما را نبینند. همچون ماهی شناور در آب با مهارت خاصی از میان کابین‌ها گذشتیم و حسابی از آنها دور شدیم. در دل تاریکی جرأت پیدا کرده بودیم، انگار که دیگر جزئی از جهان کمپ نبودیم و این که کمپ بود که داشت به میل ما رفتار می‌کرد و دیگر برایمان آن محلی نبود که در آن باید خیلی منظم، مرتب و سر ساعت غذا می‌خوردیم.
بعد از غذا سرود می‌خواندیم و بعد هم ورزش می‌کردیم. در دل شب، سالن غذاخوری، زمین ورزش و دریاچه چیز دیگری بودند و انگار اسرارآمیز شده بودند. دوست داشتیم به مزرعه اسب‌ها برویم. سینه‌خیز از زیر سیمخاردارهای دور کمپ عبور کردیم و از سراشیبی تپه‌ای که کمپ پسرها در آن بود سر خوردیم و به حصار اسب‌ها رسیدیم. حصار را آغلی تشکیل می‌داد که درش قفل بود و زمینی دایره‌ای شکل جلویش بود که برای آموزش سوارکاری از آن استفاده می‌شد. اسب‌ها را روزها در این محل نگه می‌داشتند و هر شب بعد از اتمام کلاس آنها را آزادانه در فضایی باز رها می‌کردند. در روشنایی روز هیچ گونه زیبایی در این مکان نمی‌شد یافت و بوی گند و صدای حشرات آزاردهنده بود. اما در دل شب میشد همه این چیزها را نادیده گرفت. انگار که ماه در حال معاشقه با مزرعه بود. از مزرعه اسب‌ها گذشتیم و وارد جنگل شدیم. جای پای اسب‌ها مشخص بودند. آنها را دنبال کردیم. چرا قوه همراهمان نبود و احساسمان بود که ما را به دنبال خود می‌کشید. با دست شاخه درختان را کنار می‌زدیم و آهسته روی خاک و صخره‌ها قدم برمی‌داشتیم. هیچ وقت مدعی این نبودم که گوش‌هایم عالی می‌شنوند، ولی نمی‌دانم چرا آن شب زوزه گرگ‌ها، صدای وزوز حشرات و صدای نفس‌هایمان را خیلی خوب می‌شنیدم. جایی در جنگل ترس وجودم را فرا گرفت. به قسمت انبوه جنگل رسیده بودیم. آنقدر درختان به هم پیچیده بودند که علی رغم تمام تلاش‌هایم شاخه‌ها صورتم را می‌خراشیدند. روشنی نور ماه دیگر کمک حالمان نبود و هیچ چیز دیده نمی‌شد. صدای قدم‌های آندرا تنها راهنمای من بود. چیزی عجیب روی سینه‌ام سنگینی می‌کرد. ناگهان همه جا ساکت شد. صدای نفس‌ها و قدم‌های آندرا را نمی‌شنیدم. آندرا؟ شاید شوخی باشد. آندی نامی بود که از آن متنفر بود و مخصوصاً با آن صدایش زدم. جوابی نیامد. نفسم را حبس و تلاش کردم هیچ صدایی ایجاد نکنم. انگار که قلبم میان گوش‌هایم بود و آنجا می‌تپید. آندرا! دستی مرا از پشت گرفت. جیغ کشیدم. دستی روی دهانم قرار گرفت. خیلی بیشعوری. خنده‌ای کرد و گفت میخوای گیرمون بندازی؟ میتوانستم تپش‌های قلبش را روی کمرم حس کنم. گفتم خیلی نامردی. در حالی که دستانش دور کمرم بود گفت هیس، نگاه کن. سرم را به سمت جایی که اسب‌ها بودند چرخاند. زیبایی وهمناکی داشتند. در دل سیاهی شب آن موجودات عادی همیشگی نبودند. در آن تاریکی بی‌نقص و دلفریب بودند. تعدادی خواب بودند و تعدادیشان هم در حال چریدن بودند. میشد به راحتی رد نفس‌هایشان را در هوا دید. آنها مانند سایه بودند، ولی سایه‌هایی مملو از زندگی. مانند عاشقی شیدا آرام به سوی اسب‌ها راه افتادیم. این موقعیت جذاب را من و آندرا ایجاد کرده بودیم. پس این راز مال ما دوتا بود. هدیه‌ای که به هم داده بودیم.
اسب‌ها در آن شب رویایی چنان شجاع و با شهامت می‌نمودند که تا به امروز هم چنین چیزی را دوباره تجربه نکردم. آنها همانند زنان پیری بودند که هنوز هم می‌توانستند با شکوه خاصی زیبایی دوران جوانیشان را با فخر فروشی خاصی نشان دهند. فرصت 1 ساعته استراحت تنها زمانی از روز بود که برای انجام کارهای شخصی وقت داشتیم. در این فاصله لیزا بیکینی‌اش را برای آفتاب گرفتن می‌پوشید و حوله قرمز رنگش را روی زمین می‌انداخت. دراز می‌کشید، چشمانش را زیر عینک آفتابیش می‌بست و در سکوت کم آرام می‌گرفت. همه به این حال او حسودی می‌کردیم. پس ما هم کار او را کردیم. دخترهای دیگر حوله‌هایشان را کنار لیزا روی چمن انداختند. ولی من و آندریا جایی را برای دراز کشیدن انتخاب کردیم که دورتر از بقیه بود. به جای اینکه چشمهایمان را ببندیم، مجموعه کمیک‌های آرچی را خواندیم. هر دو شیفته آن قسمت از داستان بودیم که آرچی که عاشق بتی بود، این بار با عشق به ورونیکا به ماجراها باز می‌گشت و رقابت عاشقانه‌ای میان دختر سبزه و دختر بلوند را آغاز می‌کرد. اینجای داستان برای ما بسیار عمیق و پرمعنا بود و کلی تفسیر تحویل هم می‌دادیم. ورونیکا یه عشق دیوونه کننده برای اونه. آندرا با پختگی خاصی این جمله را ادامه داد. آنقدر که لحظه‌ای فکر کردم شاید قبلا آن را از خواهر بزرگترش شنیده بود. وقتی آدم توی عشق بی‌پروا بشه دیگه گیر افتاده. راه فراری براش نمونده. هیچ کدام از ما تا آن سن تجربه عشقی نداشتیم. البته بعضی از دخترهای کابین مثل لینا بیندمن و نیکی جیماف گفته بودند که با چند تا پسر بودند و جزئیاتش رو هم تعریف کرده بودند. ولی خب من و آندرا پسرهای همسن و سال خودمان را اصلا دوست نداشتیم. اولا اندامی لاغر و صدایی به نازکی صدای ما داشتند و دوم هم این که مثل دخترها هر چی را داشتند در کولو و کیف خود می‌گذاشتند و دنبال خود اینجا و آنجا می‌بردند. در عوض از پسرهایی خوشمان می‌آمد که از ما بزرگتر بودند، مثل آنهایی که بعضی وقتها با لیزا حرف می‌زدند. عضلانی و قد بلند بودند. لباس مربیگری کمپ را می‌پوشیدند. سربند می‌بستند و تیشرت خود را از پشت درون شلوارک‌های خود می‌کردند. یک بار زک، خوش‌تیپ‌ترین پسر کمپ، در حالی که دستش را روی شانه لیزا گذاشته بود، ناگهان رو به ما کرد و گفت: آهای شما دوتا! این عبارت ورد زبانش شده بود و هر چند وقت یک بار میگفتم آهای تو، و آندرها هم جواب میداد آهای تو. شب‌های اولی که برای تماشای اسب‌ها میرفتیم ما را دوست نداشتند و با دیدنمان همیشه چند قدمی دورتر میشدند و با چشمان سیاهشان مراقبمان بودند که نزدیکشان نشویم. ولی این مورد اصلاً برایمان مهم نبود. آنها دلیل ما برای آنجا بودن نبودند. فقط می‌خواستیم آن ساعت شب بیدار باشیم و وقتمان را آنجا بگذرانیم. ما را هم همین بس بود که آزاد و بی هیچ قید و بندی نظاره‌گر راه رفتنشان روی چمنها باشیم و صدای گام‌های با شکوهشان را بی هیچ مزاحمی بشنویم. پس از 1 هفته به راحتی یالشان را نوازش می‌کردیم و به شکم‌های بزرگ و استخوان‌های گردنشان دست می‌زدیم. وقتی دستم را بر پوست داغشان می‌کشیدم، حال سارقی را داشتم که اصلاً در حد و اندازه آنچه سرقت می‌کرد نبود. دقیقاً در حال انجام همین کارها بودیم که گیر افتادیم. من و آندرا انگشتانمان میان یالهای اسب بود که نور چراغ قوه‌ای درون چشمانمان افتاد. کسی داد زد: کی هستین شما؟ و آن صدا را شناختم. لیزا بود. ولی این بار صدایش لحن گرم و لطیف همیشگی را نداشت. خشکمان زد. در جا مانده بودیم. انگار که میان اسب‌ها ایستاده خوابمان برده بود. لحظه‌ای بعد بیدرنگ شروع به دویدن کردیم. حرکتمان اسب‌ها را ترساند و آنها را واداشت کلی گل و گای به اطراف بپاشند.
صدای لیزا و همراهش را میشنیدیم که فریاد میزدند وایستین! ولی چیزی وادارمان میکرد به طرف جنگل بدویم. آنقدر سریع میدویدیم که برای لحظه‌ای فکر کردم از این مهلکه گریخته‌ایم. ولی یک مرتبه کسی شانه‌ام را گرفت و بعد از آن موهایم را محکم به سمت خود کشید. انگار ترمزم را کشیده باشند. لیزا بود. چراغ قوه را به صورتم انداخت و گفت تویی؟ و با آن یکی صدای آشنا گفت این رو ببین. این یکی رو هم شناختم. دالیا، یکی از زیباترین مربیان کمپ بود. او نیز در حالی که مچ دست آندریا را گرفته بود گفت 2 کوچولوی لعنتی. جسی، اصلاً بهت نمی اومد این کاره باشی. صورت لیزا آنقدر نزدیکم بود که می توانستم بوی شکلات داغی را که خورده بود راحت تشخیص دهم. به آندرا می آمد از این غلط ها کنه، ولی به تو اصلاً. ببخشید. ببخشم؟ فکر می کنی با ببخشید گفتن حله؟ فرار از کم خلاف مقرراته. ما می خوایم به پلیس زنگ بزنیم. دالیا ادامه داد. باید به اونها بگیم. تقریبا می دانستم که حرفهایش بی خود است و خیالم راحت بود که دارند ما را دست می اندازند. اما خب در تاریکی شب نمی شود به هر چیزی که فکر می کنی کاملا اطمینان داشته باشی. لیزا در حالی که موهایم را می کشید گفت نه ولش کن. اینجوری بهشون سخت نگیر. پلیس رو بی خیال. به خاطر تو باشه. وقتی دالیا این را گفت مطمئن شدم مسخره امان می کنند و دارند با ما تفریح می کنند. دالیا گفت با شیلنگ آتش نشانی بهتون آب نمی پاشیم و تازه دور زمین فوتبال هم نفستون رو نمی گیریم. لیزا موهایم را رها کرد و دست روی شانه ام انداخت و گفت حالا شیطون ها کجا می رفتیم؟ با کسی قرار مدار داشتیم؟ منظورش را نفهمیدم. هیچکی را نمی خواستیم ببینیم. من را به سمت خودش کشید و در گوشم گفت به من میتونی بگی ها با کدوم یکی از پسرها قرار داشتیم؟ دالیا گفت اون پسر خوشگله؟ جیسون لازاریک رو میگم. خنده های لیزا و دالیا اصلا برایم عجیب نبود، ولی خنده های آندرا با آنها حسابی نگرانم کرده بود. لیزا مرا تکان داد و گفت پس جیسون بوده؟ چی میخواستین بهش بگین؟ میخواستین باهاش چی کار کنین؟ دالیا با لحنی نامناسب که در روشنایی روز اصلاً به اون نمی آمد گفت من میدونم میخواستین چه غلطی کنین. ببین باید جفتشون رو کشون ببریم توی کابین و مجبورشون کنیم زمین اونجا رو بلیسن. تا قبل از لحظه‌ای که لیزا به سرم بکوبد و با لگد به پشتم بزند خیال میکردم همه حرفهایشان شوخی است، ولی انگار جدی بودند. در حالی که پشتم به او بود گفتم ما نمیخواستیم جیسون رو ببینیم. آندرا پشت سرم هیس بلندی کشید و گفت جسی خفه شو. او هم مثل من داشت لگد میخورد. با صدایی که بلندی آن آرامش جنگل را به هم زد گفتم ما نمیخواستیم هیچکی رو ببینیم. ما برای دیدن اسب‌ها اومده بودیم. فقط اینجا اومدیم که دوتایی با هم باشیم. دالیا در حالی که داشت صدای مرا تقلید میکرد گفت میخواستیم دوتایی با هم باشیم؟ و ادامه داد جداً که شماها همتون مشکل دارین. بعد یکی از آنها که حد زدم لیزا باشد با لگد به پشت زانویم زد. با سینه روی زمین افتادم. زود باش، سینه خیز برو.
پایان قسمت اول، بخش اول.